من به عنوان یه مادر شاغل همیشه احساس میکنم دارم قسمت‌های مهمی از زندگی فرزندم رو از دست میدم. یه احساس گناهی دارم که چرا نمیتونم بدون دغدغه کار با بچم چند ساعت وقت بگذرونم، باهاش بازی بکنم و اگر طی روز اون من رو بخواد من کنارش نیستم. یه احساس عذاب وجدان دارم و احساس نگرانی بابت اینکه نکنه این شغل من و سر کار رفتنم آسیب عاطفی جدی به فرزندم بزنه. من راجع به احساس گناه مادرای شاغل میخوام تو این ویدیو صحبت بکنم با توجه به نتایج پژوهش‌ها و تحقیق‌ها. با هم ببینیم واقعاً بچه 1، 3 یا 5 ساله ما چقدر به ما نیاز داره و اگر بنا به هر دلیلی ما میخوایم کار انجام بدیم، شغل داشته باشیم بیرون از خونه، پژوهش‌ها نتیجهشون چی هست و ما میتونیم کاری رو انجام بدیم که آسیبی به بچه‌هامون نزنیم. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. من میخوام ابتدا نتایج کلی تحقیقات رو بگم و بعد بریم سراغ چالش هایی که مادرای شاغل دارن و بعد راهکار بدم خدمتتون. به طور کلی نتیجه همه پژوهش‌ها و تحقیقات اینه که یه مادر میتونه بیرون از خونه شغل داشته باشه، ولی بهتره 1 سال اول، گاهی تحقیقات هم تا 1.5 سال گفتن، کنار بچه باشه و بهترین پرستار و نگهدارنده بچه میتونه خود مادر باشه و کنارش بمونه، بعد برگرده به کارش. تحقیقات میگن بین 1 تا 3 سالگی ما میتونیم بچه رو بگذاریم پیش یک پرستاری، مادر بزرگ، مهد کودک، پدرش یا هر کس دیگه‌ای که امکانش هست که شیفتی بچه رو نگه داره و به کارمون برگردیم و شغلمون رو داشته باشیم. حالا سوال پیش میاد چرا انقدر بازه سنی متفاوته؟ به خاطر اینکه تفاوت‌های شخصیتی وجود داره. یعنی خلق و خو و تمپرمنت بچه ما، ژنتیکش، اینکه بچه دشواریه، بچه آسونیه، وابسته هست یا نه، شخصیت خودمون، خلق و خوی خودمون، سبک تربیتی خودمون، اینکه آیا خودمون آدم ریلکس و راحت و آرومی هستیم یا شخصیت وابسته داریم، شخصیت اضطرابی داریم. تمام اینا تعیین کننده هست که آیا ما میتونیم یه بچه رو تو 1 سالگی بگذاریم و بریم سراغ کارمون و شغل بیرون از خونه که داشتیم یا 2 سالگی. پس این کلیتی بود از نتایج تحقیقات که خدمتتون گفتم و چند تا نشونه داره بچه‌ای که ما میتونیم اون رو بذاریم و برگردیم سراغ شغلی که بیرون از خونه داشتیم که من انتهای ویدیو میگم خدمتتون. الان میخوام چالش هایی که وقتی شاغل هستیم بیرون از خونه یه شغلی رو داریم یا حتی آنلاین توی خونه داریم کار انجام میدیم، با این چالش ها روبرو هستیم رو بگم خدمتتون. خیلی کوتاه تیتروار میگم و بعد میریم سراغ راهکارها. اولین و مهمترین چالش اینه که ما زمان با کیفیتمون کم میشه. یعنی اون تایمی که بتونیم بدون دغدغه کار بیرون یا کار خونه با بچه تایم بگذرونیم زیاد هستش و ما تایم کمی رو داریم. مورد بعدی احساس گناه مزمن هست. یعنی همیشه همراه ما این احساس گناه و احساس اشتباه هستش که آیا مادر خوبی هستم یا نه، به اندازه وقت میذارم یا نه، و معمولا احساس ناکافی بودن رو داریم. مورد بعدی نگرانی‌های هستش که در مورد دلبستگی ایمن داریم. یعنی خیلی از ما این رو متوجه شدیم که احتمال داره نبودن ما کنار بچه زیر 3 سالگی یا زیر 1 سالگی اگر مجبور باشیم و بریم سر کار به بچه‌مون آسیب جدی بزنه، که واقعا همینطوره. مطالعات نشون میدن که یکی از نیازهای اساسی بچه‌ها احساس امنیت و دلبستگی ایمن هست که معمولا تا 1 یا 1.5 سالگی شکل میگیره و اگر ما به موقع نریم یا شخصیت بچه ما شخصیت وابسته‌ای باشه و ما زودتر از موعد مقرر اون رو بذاریم و بریم، میتونه بهش آسیب‌های جدی بزنه. مورد بعدی خستگی و فرسودگی روانی و جسمی ما هست. یعنی تحت تاثیر استرس‌های شغلی که داریم همیشه یه مامان خسته و بی‌حوصله هستیم. این یکی از چالش‌های شغل داشتن هستش. مورد بعدی تعارض نقش‌ها هستش. یعنی ما بیرون از خونه یه مسئولیتی رو گرفتیم و داخل خونه هم یه مسئولیت‌هایی رو داریم، حالا فارغ از این که همسرمون با ما همکاری میکنه یا نه، و اینا میتونن با همدیگه به چالش بخورن، میتونن در تعارض با همدیگه باشن. مورد بعدی عدم ثبات در برنامه‌های روزمره و روتینه. بهتره برای ایجاد احساس امنیت و اعتماد در بچه‌ها ما یه روتین تقریباً ثابتی رو داشته باشیم. ولی اگر شغل ما تایم هایی داشته باشه که مثلا مجبور باشیم شیفت عوض بکنیم، مجبور باشیم سفر بریم، پروژه‌های کاری برداریم که مجبور باشیم بیشتر کار بکنیم، میتونه چالش برامون ایجاد بکنه.
و مورد بعدی کاهش زمان مناسب برای خودمون هست. معمولا من تو تایم مشاوره از مامانایی که شاغلن میپرسم، میگم ورزش میکنی، به تغذیت میرسی، مهمونی، دوره‌ای، یه تفریحی داری، یه تایمی برای خودت میتونی بذاری، یه کتابی بخونی، یه کار مورد علاقت رو انجام بدی، موزیک گوش بدی، میدیتیشن بکنی. و معمولا این رو نداریم چون چند تا مسئولیت که تو خونه هست، فرزند پروری هم هست و شغل بیرونمون هم هستش. اینا خب خیلی مسئولیت‌ها رو زیاد میکنه، دیگه نمیتونیم تایمی بذاریم برای خودمون. این یکی از چالش ها هستش. مورد بعدی نامتوازن بودن مسئولیت ها هست. داریم بعضی از آقایون، بعضی از همسرایی که خب یکم سنتی فکر میکنن و هنوز نظرشون این هستش که خب اگه شغل بیرون رو داری، مسئولیت های خونه هم یا فرزند پروری هم با شما هستش. این فشار خیلی زیاد روحی و جسمی به یه خانم داره وارد میکنه. و مورد بعدی هم کیفیت نگهداری جایگزینه. یعنی اوکی ما میایم مثلا بچه رو 1 سالگی یا 1.5 یا 3 سالگی پیش مادر بزرگ میذاریم، اگه مهاجرت کردیم مجبوریم مهد کودک بذاریم. ولی اونا هم یه چالشایی داره. مثلا مادر ما سبک تربیتش با ما متفاوته، سلیقه‌اش، مدل ارتباطش با بچه احتمالاً مورد سلیقه ما نباشه. یا مهد کودک خوب پیدا کردن، اینکه مطمئن باشن، مراقب رفتاراشون باشن، آسیب عاطفی یا آسیب جسمی بچه‌ها نبینن، اون هم پیدا کردنش سختی‌های خودش رو داره. و مورد بعدی نظر دیگران هست. برای تعدادی از آدما مهمه. بعضیامون اصلا برامون مهم نیست که بقیه چی میگن، دوستمون یا اقواممون نظرشون چی است. ولی اگه برای شما مهمه، میتونه یه چالش براتون باشه برای اینکه پشت تلفن میشنوید یا توی مهمونی یا یه جایی توی مرکز خرید از یه دوستی آشنایی میشنوید که بچه رو میذاری مهد کودک، سر کار میری، چقدر زود، حالا نیاز مالی داشتی، حالا به چه دلیل. این حرفا میتونه اذیت کننده باشه. و اما بریم سراغ راهکارها. خب من میخوام طبق تحقیق‌ها و پژوهش‌ها 10 تا راهکار رو بگم که اگر شما به هر دلیلی، علاقه شخصیتون، جایگاه اجتماعی که میخواید داشته باشید، استقلال مالی، به هر دلیلی که دوست دارید شغل داشته باشید و بیرون از خونه یا به طور آنلاین توی خونه به غیر از مسئولیت‌های خونه کار انجام بدید، آسیب‌های احتمالی رو به 0 برسونید. اولین و مهمترینش کیفیت یا کوالیتی زمان هستش. همه تحقیقات میگن بعد از حدوداً 1.5 سالگی ما تمرکزمون رو بذاریم روی کیفیت و دیگه خیلی تایم رابطه‌ای که با بچه‌مون داریم مهم نیستش. اینکه آیا میتونم نیم ساعت، 1 ساعت، بعضی از روزها بیشتر حتی تایم با کیفیتی با بچه داشته باشم. تایم با کیفیت هم یعنی اینکه فارغ از همه مسئولیت‌های شغلی و خونه بتونم با بچه بشینم بازی بکنم، بتونم کتاب بخونم، بتونم باهاش حرف بزنم. یعنی تمام حواسم جمع اون تایم باشه. شاید برای 20 دقیقه آیا میتونم این کار رو انجام بدم؟ این خیلی کمک میکنه. اگه این کار رو انجام بدیم، تحقیقات میگن که خیلی میتونه مؤثر باشه تو رابطه عاطفی خوبی که میخوایم بسازیم و احتمال آسیب رو پایین بیاریم. مورد بعدی روتین ثابت هستش. ما وقتی یه روتینی رو توی زندگی داریم، احساس امنیت و اعتماد بچه به دنیا، به بزرگترها و به ما بیشتر میشه. پس خیلی خوبه که یه روتین‌های ثابتی رو درست بکنیم. مثلا پروسه‌ای که قبل از خواب داریم، مسواک بزنیم، کتاب بخونیم، بغلش بکنیم، یا اون پروسه‌ای که صبح داریم برای بیدار شدن، با هم صبحونه خوردن، یا آخر هفته ها تعطیلات با هم دسر درست بکنیم. اینا روتیناییه که میتونیم تقریبا به طور ثابت داشته باشیم و این احساس امنیت و اعتماد رو در بچه‌مون ایجاد میکنه. مورد بعدی فعالیت‌های هدفمند هستش. مثلا میخوایم مهارت نگفتن رو به فرزندمون یاد بدیم، پس شروع میکنیم باش رول پلی یا براش کتاب میخونیم، یا گفتگوی هدفمند داریم. مثلا میخوایم راجع به مهد کودکش یه اطلاعاتی ازش بگیریم، بفهمیم که اونجا بهش خوش میگذره، ببینیم چه اتفاقایی میفته. شروع میکنیم باش گفتگو کردن، اونجا چطوره، اسم دوستت چیه، چه کاری انجام دادی. اینا میشه فعالیت‌هایی که هدفمند هستن و چون توش گفتگو و ارتباط وجود داره از آسیب‌های احتمالی هم پیشگیری میکنه. مورد بعدی تقسیم مسئولیت‌ها با همسرمون هست. حتما بشینیم برای این موضوع یه جلسه بذاریم و به یه توافقی برسیم.
2 تا راه هم داریم، یا همسرمون میپذیره سبک زندگی جدید رو که یه خانم بیرون از خونه هم کار داره، مسئولیت‌های خونه هم برای هر دو ما هستش، فرزند و مسئولیت‌های خونه، یا نمیپذیره. ما نمیتونیم وارد جنگ بشیم. بهتره که راهکار پیدا بکنیم. من همیشه پیشنهادم اینه که هزینه بکنیم برای گرفتن نیروی کمکی، یا تو کارهای خونه به ما کمک بکنه یا توی فرزند پروری، پرستار بچه داشته باشیم. پس مسئولیت‌های خودمون رو سبک بکنیم. تحقیقات نشون میدن استرس‌های شغلی و مسئولیت‌های خونه میتونه توان یه زن رو خیلی پایین بیاره و دیگه نمیتونیم مامان با حوصله و صبوری باشیم. مورد بعدی انعطاف پذیری شغلمون هست. کلاً خیلی خوبه که ما خانم‌ها دقت بکنیم شغلی رو که داریم انتخاب میکنیم در آینده قراره که یه تایمی برای بارداری، شیردهی، کنار بچه بودن، فرزند دوم یا سوم یا بیشتر داشتن رو در نظر بگیریم. شغلمون از ابتدا این اجازه رو به ما بده، یعنی این قابلیت انعطاف پذیری رو داشته باشه، دورکاری داشته باشه، یا حمایت اون سازمان رو داشته باشیم، یعنی اون مراجع قدرت براشون خانواده و تربیت فرزند و کنار فرزند بودن یک ارزش باشه. باز هم نتایج تحقیقات نشون میده که وقتی ما حمایت سازمان رو داریم، استرس و تعارض شغلی ما خیلی میاد پایین و توی خونه اون تایم با کوالیتی و کیفیت بالا رو میتونیم داشته باشیم در کنار بچه‌هامون. مورد بعدی که میتونه احساس گناه رو در ما کاهش بده و واقعا آسیب جدی به بچه‌هامون وارد نشه، انتخاب مراقبی هست که جایگزین ما هست. آیا قراره پیش مادر بزرگ باشه؟ خصوصیات اصلی مادر بزرگ چیا هست؟ گاهی وقتا ما فکر میکنیم که بهترین نگهدارنده مامان خودمون یا مامان همسرمونه، در صورتی که میتونه اگه یه آدمی اضطراب داشته باشه، افسردگی داشته باشه، وسواس داشته باشه، آسیب‌های جدی به بچه ما بزنه و بهتره که شاید توی مهد کودک باشه و با همسن و سالاش بزرگ بشه. پس انتخاب نگهدارنده جایگزین ما که میتونه مادر بزرگ ها باشن، حالا گروه حمایتی خانوادگی باشه یا مهد کودک، خیلی مهمه. آیتم بعدی مرزگذاری بین شغل و خونه هستش. یعنی اینکه من وقتی دیگه تایم کارم تموم میشه، حتی اگر دور کارم و آنلاین دارم کار انجام میدم، خودم و مسئولین اون سازمانی که دارم براشون کار انجام میدم اینو بدونیم که تایم کاری من تموم شده. پس دیگه تماس تلفنی جواب دادن، ایمیل چک کردن، رو پروژه موندن، کار انجام دادن تعطیله و تمام تایمم دیگه برای خونه و خانواده و بچه‌ها هستش. مورد بعدی مراقبت از سلامت روان خودمونه. خیلی مهمه که اگه احساس میکنیم خستگی یا فرسودگی داریم، اگه احساس میکنیم اضطراب داریم، اگه فکر میکنیم خیلی بی‌حوصله هستیم، شاید نیاز باشه کمک حرفه‌ای بگیریم. حواسمون به خودمون باشه. کاملا شادابی و حوصله و انرژی یک مادر تعیین کننده هست در میزان آسیب هایی که میخواد به بچه ها زده بشه. راهکار بعدی اینه که راجع به شغلمون با توجه به سن بچه باهاش صحبت بکنیم. یکی این که حتما بگیم که این تایم من نیستم و از این تایم هستم. مثلا از ساعت 2 بعد از ظهر، از ساعت 5 بعد از ظهر تا 8 تا 10 شب من خونم. ما میتونیم با هم صحبت بکنیم، یه تایمی کتاب بخونیم، یه تایمی بازی بکنیم. پس راجع به این باهاش صحبت بکنیم. و دوم اینه که بازم به تناسب شغلش و درکش بهش بگیم که چرا کار انجام میدیم، به چه دلیلی داریم میریم بیرون از خونه و شغل داریم. و مورد آخر اینه که تمرین کنیم ذهن آگاهی رو. یعنی اینکه وقتی احساس گناه میاد و به تناسب اون اضطراب ما میره بالا، شروع بکنیم جمله‌های مثبتی رو به خودمون بگیم، به خودمون یادآوری بکنیم که مامان خوب و به اندازه‌ای هستیم، حواسمون به نیازهای اساسی بچه‌مون هست. به خودمون بگیم که دیشب برای بچه‌مون وقت گذاشتیم، دیروز براش کتاب خوندیم، روز قبلش باهاش گفتگو کردیم و حواسمون به نیازهاش هست. این تأکید کردنه و جمله‌های مثبت باعث میشه که سطح اضطراب ما بیاد پایین و احساس گناهمون رو مدیریت بکنیم. و اما نشونه هایی که ما میتونیم با این نشونه ها متوجه بشیم که بچه‌مون آمادگی داره برای اینکه برگردیم به کارمون یا نه. اولیش اینه که به غیر از ما با پدرش میتونه ارتباط ایجاد بکنه، بدون اینکه ما باشیم، نیم ساعت 1 ساعت با هم بازی بکنن، وقت بگذرونن و ما رو نخواد تو اون تایم.
دومیش اینه که به غیر از پدرش میتونه با دوست و آشنا، پدر بزرگ، مادر بزرگ، دوست صمیمی ما که احتمالاً میاد خونمون، میتونه ارتباط برقرار بکنه بدون اینکه ما رو چک بکنه و هی ما رو بخواد با اون آدم درگیر بشن، مشغول بازی بشن، حرف بزنن. و سومیش اینه که توی 1-2 ماه گذشته از تایمی که الان میخوایم بچه رو تنها بذاریم، یعنی به مهد کودکی یا یه پرستار بسپاریم، توی 1-2 ماه گذشته بنا به هر دلیلی ما اگه اونو تنها گذاشتیم، آیا گریه های شدید و طولانی داشته یا اینکه اون مراقبش، پرستارش یا پدرش تونسته با بازی سرگرمش بکنه و اون بچه بعد از 1-2 دقیقه گریه آروم شده. اینا 3 نشونه اصلی هن. اگر این 3 نشونه وجود نداره، یعنی اینکه احتمال اینکه فرزند ما اضطراب جدایی داشته باشه یا سبک تربیت وابسته یا اصلا بحث خلق و خو و تمپرمنتشه، به هر دلیلی، یعنی اینکه آمادگی نداره و بهتره که ما برای 2-3 ماه یا 5-6 ماه این تصمیممون رو به تعویق بندازیم. اگه این ویدیو رو دوست داشتید، بزرگترین حمایتی که میتونید از ما بکنید اینه که ویدیو رو لایک بکنید، اینطوری به افراد بیشتری این ویدیو نشون داده میشه. و اینکه اگر به محتوای روانشناسی علاقه‌مند هستید، میتونید پیج ما رو در اینستاگرام هم دنبال بکنید به آدرس همراز.روانشناسی. ویدیویی هم داره بهتون پیشنهاد میشه راجع به سبک‌های تربیتی متفاوت هست. من اونجا در مورد بهترین سبک و روش و مدل تربیتی صحبت کردم که قراره به ما یک الگوی خیلی خوبی بده که سبک قاطعانه رو یاد بگیریم و آسیب‌های تربیتی رو به حداقل برسونیم. متشکرم از همراهیتون. خدا نگهدار.